چش رفتم. السلام علیکم خوارای گل، خوش آمدید که دیگه در بلاگ امروز نیامد دیگه. امید که تمام شما خوب باشین، جور باشین، آباد باشین دیگه. ما هم از دعایشون خوبی الحمدلله دیگه. صبح تمام شما بخیر. صبح افترین بجه صبح دیگه بچه من رفته پسینان. ما هم گفتم یک او چای بیلم بلده اسکول از دیگه که لیت نشنه پیپرایشم شلیده راییه. آفترین بجه صبح دیگه گرمی هم از کلکین زده رایی است. ماما چای رایش تو بچیم پس نان رفته دیگه. نشابم رفته بیم دکتر دندان از خاطر دندانای خو مگر ما کی است کیله زیاد خورده دوم گفته که مطلب دندانای تو فول مست داره تو باید کیاله امروز نموشه خلاصه. بس تام که دیست دیگه فولم خطرناک ولا درد کرد. بس گفت تو گوچس خورده بد پرهیزی که بد ما پرکی کدوم گفتم ما نخوردم. بس مانا یا گوچس خورده تاک نخورده شی درد نمونه. بس نشد دیگه واپس از دمرا خانه نانیخ رفتم. بس شاب که مادم بعد کیله گرفته وردم بلده چه ریزیم کلو گوشنا میشه. بس دی بلده زیاد خوبه دیگه. دیلی سر صبح که بال باشه اول مطلب گوچس خوردنی باید خانه باشه دیگه. بازار بلدیزی گرفتم دیگه. بس بورد موری بچه پالش کنم تاکي دیگه اور بلدی اسکول تیار کنم. گرمی هم زده کم کم هوا چینج میشه. بس رخ گرمی هم چینج میشه نه. اینجام درو بچه خراب کو درایی بودم دیگه. بس کام هم خوکت بس رایش طرف چیزه طرف نان رایش که برم نان بیرون کم تاکي جلا ولار جمع کنم دیگه. بس زباد گمیزم हवा हम दिखे कम ज़रा रुख को चेंज करता भले यखी रही है बस जैसे ही दिखे यखी शुना लियाफाइज मोताज था از ما کم ذره خانه می خود شد که دو طرفم هوا مایه شاو تایم और از طرفم هوا مایه. بس خانه شاو تایم فول یخ مشام زد دروازه هارم بن منم اور بننو اور واس میلم سرفیگر بن منم تلکینه بن منم دیگه. بس دیگه کیسته لیافم میرم صرف ما خودم ولا تانه میگره دیگه. اینا را جمع کنم اولادها را چای بدم بچه کتی خرایی کنم بلده اسکول انشالله دیگه. بخیر که خوب پیپر بده یاد خمو کلو میده دیگه. دیگه شی اولادهای دیگه تا اسکول مور زیاد چی مور یا بس یه بده یا بس نمیده دیگه. بس دیگه کی است زباد تیارش نیم بوری طرف خانه نه خو که اون سلواته. بس خوارای گل ما که دزنه باشین بلاگ پره تو خانه نیم روز نه بلاگ ما که ما چی کارا کدام और امید که از بلاگ های ما خوشم باید دیگه. بچه هم سایه اومده بچه مرکوی نکی بیا بازی کنی سر صبح. و علیکم السلام. اینا ناشته از مام آمد دیگه. ناشته مو فی الحال تخم کبی چیزه
تخمه کتنان بس خاطر که دکتر شیر منع کرده مرا خود مرا بس ما بلدیز نام نخواستم بیچار گوره لیکن باید که میخواستم بور شیر باید بچه خیلی بور بلدیز شیر باید یار خود ما زیادی مرفته خب که ما دا کار ندارم خلاتا دا کار دارم خب ما اینو برم چای مایدم کنم بوتا موتا شالش کنم دیگه بس کچم کدومو باشیم دیگه روی خورخوی صافی نشوشته ما خبرم چای خوب بخورین نه بخورین دیگه خورای گل موم دیگه وقت ناشته شد اولادار ناشتهش بدون نانچه بدون دیگه خود من زیاد دندانای ما درد مونه دیگه یه جنت حوصله بلوک جور کدورم خونه درم بس دل من نمیشه که نکنم دندانم زیاد درد نه دیگه زیاد بدخوریم کدوم همون روز که ما یه رساب کشی کدوم همون روز هی ما چاول ماول زیاد خوردم دیگه بس فل مست کده دیگه دندانای ما دیگه امو گپ کد از خود شک جایه دیگه که مگه خدا دندان درد نصیب دشمن آدم نکنه از دست درد زیاد است از من دیگه ناشته کنم مالت اسکول تیار کنم بس دیگه زباد شیم تو کنی که چی کارام میشه دیگه مردار شدم یه خنده داره این بسم الله کن زهر اینجا بخند بچه بسم الله خوصه یک کنم هر چیز بوی میده
ه خ دال ج زا جال ر ی چیز زی ج یواش کاش دارم آفرین. الان دوباره این رو بخوان. دال دال زال جال ر ی زی. ج این درس پاره میخوانه به چیز ما شیر پڑاو نو میکد شوقت درو بازی کده رهیه توقین بخوان. دال دال زال جال ر ج زی. ج دال دال زال جال نکو تو گناهی بچه ر ی زی. ج اینی چیه؟ دال زال. جال اینی چیه؟ ر ر. ی آنیش چیه؟ ش اینیش دیگه اینیش توقو زی. ج بخوان عزیز بخوان. اله بخوان دیگه بازی نکو گناه میده. چرا تو خب پخته نکده؟ بخوان. ج آن الف ب ت ش ج ه خ زا جال ر ج very good. یاد گرفته زهیر ما خوب بچه ماشاءالله. دیگه میخوانی یعنی این قصبسه حسینی دال زال خب دال جال دال زال دال جال دال زال. انت بازی نه ما یاد میدم یه انت بازی کده ریه کرد چیزای خوب نمیخوانه سعی. دال زال جال دال دال زال جال دال دال جال زال. دال جال سعی دیگه بیا. خوب قلبه را گرفته میزه بچه ما اون گفتم نه ما خبر ما جدید تو بگای دیگه لیسان دفنه بسته جان تو جواب بخیر جاکت بچه رو خوبك شروق كده بالي خوش تقولون مش بسم الله بابا انت قاعد بيخ انا موست البلاد اللي تسوي على السيناريو بيخ لا لا انا فريق سبعة خاندني ولا قرويا فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمير رسول الله فقلت نعم ها هو مع الذين شكلي عايز هيلت
نان تیار شده. پیشتر افسوس که ما خورده نمیتونم چاول سفایدش. ما یه کس گوشت چون کله خوردم. یه گمین چشتم مختم از اون دیگه نمیخورم. دیگه آتش خانه ریزه 4-5 نفر ما این چیز گرسته. 1 2 3 4 5 یعنی شم 6 خوردوه؟ خوردوه دیگه از این بار خوردو اینی استایل کو آیفون بسم الله الرحمن الرحیم. نانم تیار شد دیگه. شم سلات شی سرسوره. دیگه نقاشو گردره میترفیم. اینجا هم دیگه نان ما نما خورده دعا کده دیگه خدا نظرات خیرات تمام را قبول کنه دیگه حاجتاش برابر ده کنه از مرم دنیایشی دعا کنه دیگه مشکل از ما آسان شنه خوارای گل ما دیگه هر کس ده منزل خو برسه دیگه منج ویلوگ خورا اند منم امید که خوش اومده باشد تا ویلوگ دیگه ما انتظار از ما باشن دیگه یک جهان تشکر از خوارای گل ما که مر سپورت مونه بازم میتر سپورت خود از بیلن دیگه خیال خو بیلن شاوشم خوش خدا حافظ.